درود و سلام دارم خدمت بینندگان عزیز هر جایی که هستید. سپاسگزارم از تلویزیون ایرانیان کانادا که این موقعیت در اختیار من و مهمانان عزیزی که دعوت میکنم گذاشتن که بتونیم مطالب روز رو حل بکنیم یا اینکه بشکافیم و در خدمت شما باشیم. از مهندس فردا در اتاق فرمان سپاسگزارم که منو راهنمایی میکنن، کمک میکنن برای بهبود این برنامه. امروز بسیار خوشبخت هستم، افتخار دارم که دو تا از فرهیختگان جامعه ایرانی رو خدمت رو معرفی بکنم. یکیشون رو مرتب در رسانه ها دیدین، بیشتر از من در حقیقت، و دیگری هم پروفسور هستن که الان در خدمت، پروفسور مسائلی هستن که در خدمتتون معرفی میکنم بدون اینکه بخوام وقتی تلف بکنم، چون امروز فرصتمون نسبتاً در نسبت به گذشته کمی کمتر هست و معرفی میکنم. برای اینکه اشتباهی نکنم، تایتل پروفسور مسائلی به نظر من تا یک، البته تا اونجا که من تونستم کم کردم، یعنی ابریویتش کردم، کوتاهش کردم، ولی برای اون که برای اینکه حقیقت واقعیت مطرح بشه الان براتون تایتل های دکتر پروفسور مسائل براتون میخونم. ایشون پروفسور حقوق بین الملل در حقوق بشر، اصول اخلاق جهانی در دانشگاه های اتاوا و کارلتون در کانادا البته، و همچنین ایران اکادمیا در لاهه هلند، دبیر کل اندیشکده بین‌المللی نظریه های بدیل با مقام مشورتی دائم نزد شورای اقتصادی و اجتماعی ملل متحد. همطور که ملاحظه کردید تایتل های پروفسور مسائلی بیشتر از این خواهد بود، ولی ما به همین کوتاهی بسنده میکنیم. دکتر مریدی رو که در خدمتشون بارها در این برنامه بودیم، من هم به پروفسور مسائلی و دکتر مریدی سلام میگم، درود میگم و خوش آمد میگم. دکتر مسائلی در خدمتتون هستیم. من هم عرض سلام و درود و احترام دارم به شما عزیزان. تشکر میکنم خیلی زیاد از جناب دکتر مریدی که واسطه خیر بودن و من الان در خدمت شما هستم. اجازه بفرمایید تا همچنین ادا احترام داشته باشم به ملت شریف ایران، هموطنان عزیزمون، کسانی که در کف خیابونها دارن تلاش میکنن، مبارزه میکنن، و به ویژه ادای احترام داشته باشم به خانواده های گرامی، همه کسانی که جانشون رو در راه رهایی میهن از دست دادن یا عزیزانی که در بند هستن. سپاسگزارم. دکتر مریدی در خدمت شما هستیم. خیلی متشکرم جناب افشینجم از دعوتی که از بنده به عمل آوردید که امروز در خدمت شما و همینطور در خدمت دوست نازنین و دانشمندم جناب دکتر مسائلی باشم، و همانطور که ایشون فرمودن من هم عرض سلام و درود دارم خدمت هموطنانمون در زادگاه عزیزمون ایران، و همدردی میکنیم و همبستگی میکنیم با اون دست هموطنانی که در بند هستن و خانواده هایی که عزیزانشون رو در از این چند ماه گذشته برای آزادی وطن از دست دادن. بله، خیلی ممنون. من نمیخوام امروز زیاد صحبت بکنم و موضوع رو و بازیافتش رو بدم خدمت مهمانان عزیزمون. اخیراً هفته پیش البته یک نامه ای رو دکتر مسائلی همراه با جناب دکتر مریدی و همراه آقای اسماعیلیون، آقای اسماعیلی، اسماعیل پور ببخشید، تهیه کردن که این نامه به سازمان ملل فرستاده شد و به 11 کشور، سران کشورهای گوناگون، همچنین به وزرای خارجه این 11 کشور. بدون اینکه بخوام که وارد این متن این نامه بشم، از پروفسور مسائلی خواهش میکنم که راجع به این نامه
مطالبی که دارم بفهمم، بعدم همچین سوالی رو از دکتر موریدی خواهم کرد. جناب مسائلی خواهش میکنم بفرمایید. بله، خیلی متشکر هستم. من به ذهن من رسید که چگونه میتونیم از فرصتهای موجود در حقوق بین‌الملل استفاده کنیم و به نوعی اعتبارنامه هیئت نمایندگی جمهوری اسلامی ایران در سازمان ملل متحد رو تا آنجایی که مقدور باشه به حالت تعلیق در بیاریم. و اساس بحثم به سادگی این هست که ما وقتی که به حقوق بین‌الملل یا حقوق سازمان‌های بین‌المللی نگاه می‌کنیم، البته با زیرشاخه‌هاشون، با دو اپروچ یا دو رهیافت حالا تا حدود متضاد مواجه هستیم. یک رهیافت یا یک نگرش اونی هستش که سعی می‌کنه قواعد بین‌المللی موجود رو با توجه به اصل حاکمیت ملی کشورها توضیح بده و این نگرش یک وجه غالب و مسلطی داره بر تمامی روابط بین الملل. به نظر من کسانی که به حال در دوربر دولت‌ها هستن یا سازمان‌های بین‌المللی هستن و نظریه‌های حقوقی میدن، اینها عموماً از این نگرش به اصطلاح پشتیبانی به عمل میارن. بنابراین خیلی هم جای تعجب نیست که حتی عزیزان هموطن ایرانی خودم که در حوزه حقوق بین‌الملل کار میکنن، عمدتاً شاید یه مقدار بی‌دقتی ممکن است داشته باشن نسبت به اینکه چه فرصت‌های مناسبی در حقوق بین‌الملل وجود داره برای دفاع از مردم مظلوم. در مقابل این، یک نگرش دیگری هست که اجازه بفرمایید اسمش رو بذاریم نگرش حقوق بشر محور یا نگرش انسان محور بر در حقوق بین‌الملل. خب این نگرش آرام آرام داره جایی برای خودش باز میکنه. من ناچار هستم حتی یک نام ببرم. اگر شما مثلا به کارهای قاضی برجسته دادگاه بین‌المللی دادگستری نگاه بکنید، آقای جوزه یا خوزه آلوارز، یکی از برجستگان حوزه حقوق بین‌الملل است، ایشان از کسانی هستش که همواره بر این بنیاد انسان بودن در مقابله با بنیاد دولت بودن در روابط میان ذوات سیاسی تکیه میکنه. من در این جایگاه دوم به نوعی قرار میگیرم و سعی کردم ببینم با توجه به اینکه بر اساس منشور ملل متحد که در حکم قانون اساسی جهان هستش، نظر به اینکه امکان تعلیق و یا اخراج یک کشور به دلیل رأی یا اعمال قدرت وتوی اعضای شورای امنیت امکان پذیر نیست، ما چگونه می توانیم از این بنبست دولت محور و قدرت مدار محور بگریزیم و به دنبال یک فضاهایی بگردیم که بتونیم شاید اونها رو فعال بکنیم. به این خاطر ذهنم درگیر شد در صلاحیت مجمع عمومی سازمان ملل متحد در مقایسه با شورای امنیت و دیدم که یا می توانیم ما دقت بکنیم ببینیم که مجمع عمومی سازمان ملل متحد بر اساس آیین‌نامه داخلی این توانایی بالقوه را دارد تا هیئت نمایندگی کشورهای مختلفی رو که در مقابل با اهداف ملل متحد قرار میگیرن رو اون رو بتونه بالات تعلیق در بیاره. نامه با این پیش فرضها ساخته شد یا به وجود اومد یا شکل گرفت. بنابراین اگر بشود اون اعتبارنامه هیئت نمایندگی جمهوری اسلامی در مجموعه سازمان ملل متحد را به حالت تعلیق درآورد، عضویت اون کشور یا اون دولت در سازمان ملل متحد دست نخوره باقی میماند، اما به طور عملی به شیوه بسیار ظریف اون کشور هیئت نمایندگیش از دسترسی به منافذ مختلف سازمان ملل متحد در واقع محروم میشه. نوعی تعلیق غیر مستقیم هست. و در این ارتباط باید یه نکته دیگه عرض بکنم. از سال 1970 به بعد، وقتی که موضوع اخراج یا تعلیق حق عضویت رژیم آپارتاید آفریقای جنوبی در دستور کار سازمان ملل متحد قرار گرفت با کمک کشورهای عدم تعهد و دیگر کشورهای جنوب در آن زمان، قطعنامه‌ای که به شورای امنیت ارسال شد برای به تعلیق درآوردن عضویت افریقای جنوبی،
اون قطنامه توسط ایالات متحده امریکا، انگلستان و فرانسه وتو شد. اتفاق جالبی که افتاد این بودش که در آن زمان آقای عبدالعزیز بوتفلیقه که رئیس هیئت نمایندگی کشورش در الجزایر در سازمان ملل متحد بود و دست بر قضا به عنوان رئیس مجمع عمومی سازمان ملل متحد هم انتخاب شده بود، ایشان دست به یک تفسیر عجیبی زد. استدلال هم این هست که حالا بنده خدمت شما عرض میکنم، حداقل بنده سعی میکنم روی این اصرار ببرزم، که ما در مورد قواعد بین المللی چون اینها خیلی صریح و روشن نیستن، گاهی اوقات میتوانیم یا باید دست به تفاسیر موسع بزنیم، یعنی فراتر از خواندن یا خوانش و تفسیر متنی یا لیتریچر، بسیم لیترال مستی نگاه بکنیم ببینیم که چگونه با کمک پاره از رویه های قضایی، حقوق بین الملل عرفی و غیره، چگونه میتوانیم قوانین رو طوری تفسیر بکنیم که در نهایت به نفع انسانیت باشد در مقابل اون لبه تند و تیز حاکمیت دولت ها. بوتفلیقه همین کار کرد و اساس بحثش هم این بود که اگر بر اساس ماده 5 و 6 منشور ملل متحد یک کشور میتواند عضویتش را از دست بدهد یا آن عضویت به تعلیق درآید، این کار منوط است به توصیه شورای امنیت. حال که شورای امنیت این توصیه را انجام نداده است، یعنی آمده است و اون قطعنامه را وتو کرده است، این به اون معنا نیست که شورای امنیت حق انحصاری بر این موضوع داره. پس مجموع سازمان ملل متحد میتونه دست به کار بشه و اون اعتبارنامه فرزند افریقای جنوبی در آن زمان رو هیئت نمایندگی بیاد وارد تعلیق در بیاره و این کار اتفاق افتاد. من تصورم، یعنی باورم برای این هستش که اگر یک همت جانانه ای صورت بگیری که دکتر موریدی واقعا کمر همت برای راه بستن و من از ایشون هم سپاسگزار هستم، اگر بشد واقعا این کار رو جلو برد، این برای دومی بار هست که در تاریخ مدرن یک کشور داره به طور غیر مستقیم عضویت خودش رو به نوعی از دست میده، به طور غیر مستقیم. این کل داستانش. بله خیلی ممنون دکتر موریدی گرامی. در این نامه که شما هم خیلی همکاری داشتین، حدود 41 نفر از فرهیختگان جامعه ایرانی اینو امضا کردن و اینطور که متوجه شدم تعداد بسیار زیادی میخواستند یا میخواهند که این نامه رو تجدید بشه به یک نحوی و اینو امضا بکنن، چون معتقد هستند که این نامه بسیار نامه پر افتخاری است که شما فرهیختگان تهیه کردین و دوست دارن که جزء امضا کنندگان این نامه باشن. بنابراین پرسش من از شما اینه که چگونه میشه این نامه رو تجدید کرد و اینو در اختیار اون کسانی که میخوان که این نامه رو امضا بکنند و احیانا با تماسهایی که اینا میتونن، این دوستانی که شما باهاشون در تماس هستین یا من یا پروفسور مسائلی باهاشون در تماس هست، میتونن اینو گسترشش بدن و فشارهایی رو بذارن. نظر شما چیه دکتر موریدی؟ خیلی متشکرم جناب افشین جان. قبل از اینکه سوالتون رو پاسخ بدم، باید عرض کنم که این نامه به ابتکار جناب دکتر مسائلی تنظیم شده و در واقع متن این نامه که از محتواش کاملا مشخص و واضح است که بسیار متن حقوقی دقیق و ظریفی هست، توسط خود ایشون نوشته شده، به نگارش در اومده، که واقعا جای بسیار تشکر و سپاس از جناب دکتر مسائلی هست که به این موضوع بسیار مهم توجه کردن که در بحث مسائل حقوق بین الملل یک همچین امکاناتی برای جامعه ایرانی، برای اپوزیسیون ایرانی هست که بتونن اقدامی بکنن. و من به شخصه به عنوان یک ایرانی، به عنوان عضو کوچکی از جامعه ایرانی، از ایشون حقیقتا سپاسگزارم. من خدمت زیادی نتونستم برای این کار انجام بدم، در واقع نزدیک به 100% این زحمت و این کارها به گردن ایشون بوده، به ابتکار خود ایشون بوده و نوشتم از قلم ایشون تراوش کرده به این خوبی، به این دقتی و با منطق بسیار محکم حقوقی. بنده و دوستان دیگری خب سعی کردیم که در قسمت اجرایی به اصطلاح این حرکت بتونیم در کنار جناب پروفسور مسائلی باشیم.
و وقتی نامه امضا شد، مثل آماده شد و آماده شد برای امضا کردن تعدادی از دوستان، خوشبختانه به هر کسی که مراجعه شد امضاشون رو زیر این نامه گذاشتن و یکی دو تا از دوستان و فرهیختگان ایرانی در جاهای دیگر دنیا، بخصوص در امریکا و اروپا، نظریات تکمیلی داشتن که نظریات تکمیلی اونها هم جناب پروفسور مسائلی با انبساط خاطر اونها را منظور کرده و متن نهایی آماده شد. ولی از اونجایی که فرصت به حد کافی در اختیار نبود که ما بتونیم این نامه رو مثل خیلی در سطح گسترده ای امضا از مردم بگیریم، فقط به امضای اون 40 نفر یا 41 نفر با خود ایشون محدود شد، چون نظر بر این بود که این نامه هر چه زودتر به دست مسئولین کشورهای غربی برسه. و در این میان این نامه در واقع به رؤسای جمهور و نخست وزیران 11 کشور غربی ارسال شد و همینطور کپی اون نامه به وزرای خارجه کشورهای مربوط هم ارسال شد. و این 11 کشور عبارت بودند از کانادا، امریکا، استرالیا، فرانسه، آلمان، انگلستان، هلند، سوئیس، ببخشید سوئد، نروژ، فنلاند و یک کشور دیگه هم بود، حالا من خاطرم رفت جواب که مسائلی شد خاطرشون باشه اگه از قلم افتاد. بلژیک. بله کاملا صحیح. 11 کشور غربی این نامه به رؤساشون، رؤسای جمهور یا کشورهایی که به صورت پارلمانی داره میشن، به نخست وزیرانشون ارسال شد و کپی اون هم به وزرای خارجهشون ارسال شد و امیدواریم که به زودی این نامه رو مورد بررسی قرار بدن اشخاص و کسانی که در دفاتر ریاست جمهوری یا نخست وزیری این کشورها کار میکنن. قطعا این نامه رو بررسی خواهند کرد و ما انتظار البته پاسخ سریع هم نداریم، چون این نوع کارها معمولا مدتی طول میکشه. میخوام بررسی کنم، بحث کنم، کمیسیون های گوناگون، مسائل اداری رو خب کم و بیش هممون وارد هستیم که به چه شکلی در به خصوص در اون سطح اینجور مسائل مورد بررسی قرار میگیره. ولی همینقدر حرکتی که مبتکرش جناب پروفسور مسائلی بودم و دوستان دیگری هم کمک کردن و امضا کردن، من جمله خود شما جناب افشینجم یکی از امضا کنندگان هستید و این واقعا جای شکرش باقی است. و از این نقطه نظر که ما ایرانی ها رو خارج از وطن در اینجا ساکت ننشستیم، ما هم اون چه که از دستمون برمیاد در راه احقاق حقوق اولیه انسانی 85 میلیون ایرانی هموطنانمون در زادگاهمون ایران، ما هم داریم اقدام میکنیم به انهای گوناگون، به روش های گوناگون که در اختیارمون هست در دیار غربت. و در مورد امضاهام که سوال فرمودید، بله بعد اینکه متن به اصطلاح ارسال شد و بعد در رسانه ها مطرح شد، عده‌ای از ایرانیان علاقمند بودن که اون رو امضا بکنن و امیدوارم که فرصتی پیش بیاد که ما بتونیم این امضاها را در کنار امضاهای گروه اولیه قرار بدیم. طبعا یک نامه پیروی قاعدتا باید ارسال بشه به این رؤسای کشورها در آینده بسیار نزدیک و در اون نامه میشود امضاهای اضافی، امضاهای کسانی که تا حالا ما موفق نشدیم بهشون به اصطلاح ازشون خواهش بکنیم یا خود اونها نمیدونستن فرصتی نداشتن، میتونن این تماس رو برقرار بکنن و ما امضاها رو بیشتر بکنیم تا اینکه به اصطلاح نظر جامعه جهانی رو به این مسئله جلب بکنیم. این حرکت جناب افشینجم علاوه بر مسئله حقوقیش که خب همونطور که عرض کردم جناب پروفسور مسائلی با درایت و دقت بی‌نظیر و کم نظیری این رو در متن نامه گنجوندن با اون اصطلاحات و با اون استدلال‌های بسیار محکم، ولی از جنبه حقوقیش که بگذاریم، جنبه عمومی قضیه هم خیلی مهم هست از این نظر که اولا سران کشورهای جهان به خصوص جهان غرب متوجه این مسئله خیلی مهم میشن. موضوعی که آقای دکتر مسائلی هم در مورد آفریقای جنوبی مطرح کردن، خب این برمیگرده به 30-40 سال پیش از این و اون موقع. الان خیلی از رؤسای کشورهای دنیا خب 30-40 سال پیش از این اصلا شد یادشون نیست که یک همچین اتفاقی در سازمان ملل متحد افتاده. شاید خیلی از حقوقدانا حتی ندونن، برای که زمان زیادی از یک نسل میشه گفت یا شاید بیشتر ازش گذشته. بنابراین ایشون به عنوان یک محقق، خب نه تنها یک حقوقدان بلکه یک محقق، این مسئله رفتن تحقیقات کردن و در آوردن و الان
برای مسئولین در هم در خود سازمان ملل متحد، سفرهای کشور خارجی در سازمان ملل و هم بخش های حقوقی که در دفاتر رئیس جمهوری و نخست وزیران کشور غربی کار میکنن، وقتی متن رو با این استدلال و با این نکته بینی و نکته سنجی میبینند، میبینند که بله این درخواست یک درخواست به اصطلاح نوعی نیست، بلکه سابقه از نقطه نظر حقوقی در سازمان ملل وجود داره. این کار در گذشته انجام شده و الان هم امکان پذیر هست. و گاهن ما میشنویم که خب دولت ها در گذاشتن سپاه پاسداران در لیست گروه های تروریستی بعضی ها مشکلاتی دارن یا به مسائلی نمیخوان این رو انجام بدن، ولی در این مورد به هیچ وجه بهانه برایشون در واقع باقی نمیمونه. علی خصوص ما میبینیم که اخیرا جمهوری اسلامی رو از کمیسیون زنان سازمان ملل متحد اخراج کردن، بنابراین اون باز به نوبه خود یک حرکت مهمی بود. البته اگر این کار انجام بشه طبیعتاً یک حرکت بسیار بسیار مهمتری خواهد بود و این یک پیام بسیار مهمی هم نه تنها به دیکتاتورها در ایران بلکه به دیکتاتورها در همه جای دنیا میرسونه که در قرن 21 جامعه جهانی نمیتونه تحمل بکنه که در این خانواده جهانی به نام سازمان ملل متحد دولت‌های حضور داشته باشن، حق رأی داشته باشن و بخوان از امکانات و از این به اصطلاح استیج و از این پودیوم سازمان ملل متحد استفاده کنند، در حالی که در کشور خودشون حقوق انسان‌ها رو زیر پا می‌گذارن. خب جمهوری اسلامی هم اکنون در عرض این 43 سالی که از عمرش می‌گذره به خصوص در این چند ماه اخیر به همت ایرانیان خارج از وطن دست شروع شده. همه مردم دنیا امروز می‌دونن که جمهوری اسلامی تا چه حد حقوق مردم خودش رو، اتباع خودش رو زیر پا میگذاره. دولت ها مسئول هستن که حقوق مردمان خودشون رو حفظ بکنن. در ایران درست موضوع برعکسه. رژیم جمهوری اسلامی به جای که حقوق انسان ها و اتباع خودش رو حفظ بکنه، درست معکوس، حقوق اتباع خودش رو زیر پا میگذاره. خب یک دولتی با این مختصات، با این مشخصات نمیتونه در سازمان ملل متحد در کنار کشوری مثل کانادا، سوئیس یا بلژیک و سوئد و بقیه کشورهای دموکراتیک بشینه و با اونها همسان و همتراز باشه. بنابراین این نامه یک قدم بسیار مهمی است در این جهت و من شخصا به عنوان یک عضو کوچک جامعه ایرانی از جناب پروفسور مسائلی سپاسگزارم که به این نکته مهم توجه کردم و این نامه رو به صورت تهیه کردم و این حرکت رو در واقع مبتکرش بودند و شروع کردند. متشکرم. بله من همطور که اشاره کردی منم افتخار داشتم که این نامه رو امضا بکنم. من چندین بار این نامه رو هم به انگلیسی و هم به فارسی خوندم و واقعا از نوشته ایشون لذت بردم. من حقوقدان نیستم ولی وقتی که متنی رو میخونم متوجه میشیم که چقدر دانش و تجربه در این نامه نوشته شده. اشاره کردین دکتر موریدی راجع به اخراج کمیسیون جمهوری اسلامی، کمیسیون زنان از سازمان ملل، که به نظر من یک واقعه فوق العاده، من فکر نمی کنم در اتفاقی همچی اتفاقی در سازمان ملل افتاده باشه. من فکر می کنم که در مورد پروفسور مسائلی راجع به قطعنامه 1974 اشاره کردن، من فکر میکنم که این چون پرسیدنت هست، یعنی قبلا این کار انجام شده، شاید البته من تجربه آنچنان ندارم، پروفسور مسائلی و جناب علی میتونین راجبش نظر بدین، به خاطر اینکه جزء قوانینی که قبلا وضع شده و هست، اگر پرسیدنتی وجود داشته باشه، یک چیزی انجام شده باشه قبلا، امکانش میتونه بیشتر باشه. من فکر میکنم که اگر دنبال بکنیم نشست اتحادیه اروپا رو که به زودی انجام خواهد شد برای قسمت اجرایی تحریم کردن جمهوری اسلامی یا اینکه گذاشتن سپاه در لیست تروریستی، احتمال اینکه موفقیت ما بیشتر باشه برای فشار آوردن به جامعه جهانی و این کار رو انجام بده، شاید
بیشتر باشه. البته شما جناب علی دکتر مریدی و پروفسور مسائلی میتونین راجع به موضوع صحبت بکنین، و این موضوع که اشاره کردین آقای بوتفلیقه که بنیانگذار این به اصطلاح دور زدن قطعنامه ها بود، به نظر من مطلبی که جناب علی اشاره کردین دکتر مریدی که ممکنه که کسانی که در قسمت حقوقی باشن حتی اطلاع نداشته باشن و حتی دنبالش نرفته باشن، و این نوشته ای که پروفسور مسائلی راجبش نوشتن یک یادآوری خواهد بود برای قانونگذاران و کسانی که در حقوق کار میکنن بتونن که اینو دنبال بکنن. حالا من راجع به موضوع صحبت خواهم کرد. پروفسور مسائلی، به نظر شما که اشاره کردین به آفریقای جنوبی و این کاری که انجام شده، شما از نظر شانس بردن این موضوع و به صورت تحت فشار گذاشتن کسانی که در سازمان ملل هستند و کشورهای مختلف، البته من این سوالم از آقای دکتر مریدی خواهم داشت که چگونه میشه از آقای ترودو کانادا کمک گرفت، نظر شما چی هست پروفسور مسائلی؟ خیلی متشکر هستم از شما دوستان گرامی. اجازه فرمایید تا چند مثال بزنم در همین زمینه، شاید کمک بکنه به روشن‌تر شدن موضوع. ببینید، زمانی که دولت بلژیک تصمیم گرفت که اون آقای اسدی رو به ایران برگردونه، مسترد بکنه، من یه نامه تهیه کردم برای رئیس مجلس نمایندگان پارلمان بلژیک و استدلال کردم باز با همون بحثای حقوقی بین الملل که دولت بلژیک نمیتواند این کار را انجام بدهد به لحاظ قانونی. حالا یکم بیشتر توضیح بدم که عرض بنده شاید بهتر روشن بشه. ببین، آقای حسن هابره رئیس جمهور چاد بود و با دیکتاتوری تمام بر اون کشور حکومت میکرد. خب ایشون در تاثیر کودتا کار برکنار شد، از چاد فرار کرد، رفت سنگال و سنگال به او پناهندگی داد. بعد از چند سال فعالان افریقایی از جمله هم فعالان منطقه نیجر، اینها کمپین بزرگی رو درست کردن و در نزد دادگاهی بلژیکی استناد کردن به اصل صلاحیت جهان شمول، یونیورسال جوریستیکشن، بهش میگن اکسترا تریتوریال جوریستیکشن، و از دولت بلژیک خواستن که آقای حسن هابره رو که در سنگال پناه گرفته بود تحویل بگیرن و اون رو محاکمش کنن و به سزای عملش برسونن. سنگال از این کار خودداری میکرد برای اینکه اون رو مغایر با حق حاکمیت ملی خودش میدونست. موضوع به دادگاه بین‌المللی دادگستری ارجاع شد و در طی یک حکم فوق‌العاده بی‌نظیری، فکر میکنم در 2011 اگر من ذهنم درست یاد بکنه، تاریخش یادم نیست، دادگاه دادگستری بین‌المللی دادگستری تصدیق کرد که دولت سنگال نمیتواند در پناه حق حاکمیت ملی خود به یک دیکتاتور، به یک جنایتکار پناه بدهد، و رأی رو به نفع دولت بلژیک صادر کرد. در اون نامه‌ای که من به رئیس مجلس نمایندگان نوشتم، حالا بعد از چندین توضیح دیگه، به این کیس اشاره کرده بودم و گفتم که شما اصلا موظف هستید که بر اساس اصل صلاحیت جان شمول رفتار بکنید، و این کیس حقوقی هم که نوع رویه قضایی هستش و رویه های قضایی به موجب ماده 38 اساسنامه دادگاه بین الملل دادگستری جزء منابع حقوق بین الملل هستن، شما دولت بلژیک از این موقعیت استفاده وافر بردید برای اون منظور. حالا شما دارید استانداردهای دوگانه رو دنبال میکنید. یک جنایتکاری که در کشورتون محکوم شده است و شما میخواهید به ایران مستردش کنید. جالب هستش که باید بفهمید این نامه با همه ویژگی‌هایی که داشت در صدای غریب بنده همچنان فراموش شده، به گوش هیچ کس نرسید. ولی خب در چند نشری البته نشر شد، خیلی ساده کوتاه طرفم رو مطالعه کردم. ببینید، عرض بنده این هستش که خب مردم دارن مبارزه میکنن و همراهان صدای مردم در خارج کشور هم تلاشای بسیار زیادی رو دارن به کار میگیرن. اینها قابل تقدیر هست، بی تردید. منتها اون
نکته که ما باید بهش داشته توجه باشیم این استش که تلاش های همه این عزیزان تقریبا هیچ کدوم مبتنی بر شناخت صحیح قواعد حقوقی بین الملل نیست. این حفره ها وجود داره در مبارزات مردم. حالا اگر که بشد اینها رو باز کرد و معرفی کرد، یعنی ابعاد سیاسی تلاش مردم برای پشتیبانی از صدای مظلومان ایران رو اگر بشود تقویت کرد و همراهی کرد با این ابعاد حقوق بین‌الملل، وقت به نظر من موضوع میتونه شانس بسیار بالایی برای موفقیت داشته باشه. بازم عرض بکنم که دولت ها عموما از نظریات مشاورانی استفاده میکنن که ممکن است کمپانی خصوصی باشن، شرکت خصوصی باشن که برها با دولت قرارداد دارن و اینها بر همان موازین حقوق بین‌الملل سنتی به اصطلاح اصرار میبرزن. بنابراین حتی من تصورم برای این استش دولت ها اصلا نمیدانند که میشد یه این کاری کرد. من پر حرفی میکنم، خیلی پوزش میخوام، باز ناتران یک نکته دیگر اضافه کنم. اخیرا خدمت آقای دکتر مریدی عزیز عرض کردم، دو روز پیش، سه روز پیش بود، آقای اسماعیل پور عزیز هر دو، که در ارتباط با موزه آقای جوزف بورل این نظریشون رو کاملا میشه به چالش کشید و من یک طرحی هم اتفاقی نامی نوشتم خدمت از آن هستش، توضیح دادم که بر اساس موازین باز همون حقوق بین الملل که مستی تک تک مراجعه کنیم ما به مقاوره نامه ها، به پروتکل ها، به قطعنامه ها و غیره، تروریسم اصلا به خودی خود نوعی جنایت بین المللی تلقی می شود. و به عنوان مثال دارم عرض کنم، به عنوان مثال یه لحظه تو ذهنم رسید، اگر شما نگاه بکنید به دیوان موقت بین المللی کیفری برای رستگی به جنایت هایی که در یوگسلاوی سابق اتفاق افتاد، اون در یک از آرای دیوان که حالا من آدرسش به خوبی یادم نیست تأکید شده است که اگر یک چنین جنایت های نادری اتفاق بیفتد بر علیه جان انسان ها، بر اساس حقوق بین الملل عرفی Customary International Law که اغلب پیشی میگیرد بر تعهدات معاهدات کشورها، اون جنایت ها در جامعه بین المللی باید به رسمیت شناخته بشه و کسانی که مرتکب این نوع جنایت ها میشوند اینها مستی مشمول قاعده prosecute or extradite بشن. یعنی اون افراد میبایستی، کسانی که جنایت ها رو مرتکب شدن، میبایستی یا توسط دادگاه های ملی محاکمه بشن بر اساس اصل صلاحیت جان شمول، یا به دادگاه های کیفری بین المللی صلاحیت دار مسترد بشن. حتی این هم حالا قرستش که آی دکتر مولدی عزیز زحمت شده دارن میکشن که این طرح هم بره جلو و اطلاع رسانی بشه. حالا عرض منده این استش که دولت ها و چه بسا خود سازمان های بین المللی از این ظرف حقوقی بین الملل برخوردار نیستن. من تصورم، یعنی امیدم بر این هست و باز پیشنهادم به عزیزان مبارز در خارج کشور، کسانی که خیلی فعال هستن، حتی اون امپی های پارلمان و غیره، به این موضوعات دقت داشته باشن. اگر که این موضوعات رو بشه برجسته کرد و یک مقدار ابعاد آموزشیش هم برای مردم عادی بیشتر روشن بشه، به باور من انجام این کار شدنیست، یعنی باید انجام بشه، متأ به اون شرط ها نیاز داره، اونها باید بدانن فعالان که اینها وجود داره. بله، خیلی ممنون. دو موضوع، اول که همین که اشاره کردین، نامه نوشتین به پارلمان بلژیک و کسی اطلاع نداشت و خوشحالم که این موضوع رو اونجا مطرح کردین. در یک سازمان دیگه هم که من افتخار همکاری دارم به نام CDI اینجا، ما هم با کمک دکتر مریدی نامه هم به نخست وزیر بلژیک نوشتیم، هم نخست وزیر کانادا، و همین تقریبا مسائلی که شما الان راجبش مطرح کردین برایشون نوشتیم. حالا چقدر اثرگذار بوده یا نبوده رو نمیدونیم، ولی خوشبختانه ای که فعلا آقای اسداللهی رو عرشبت که ارجاع نکردن، برنگردوندن، و این یک خبر خیلی خوبی است. دکتر مریدی، میدونم که شما قبلا من گفته بودین که ساعت 16 باید تشریف ببرین یک جایی،
از مهندس فرزاد سوال میکنم که چقدر ما الان وقت داریم، برای اینکه میدونم که ما یک قسمت دیگه هم برای یکی از مهمانان دیگه هم داشتیم. بفرمایید که چقدر فرصت داریم. درسته که اون زیر نوشته میشه، ولی من فکر کنم اون زمان شاید درست نباشه. حالا شما میتونید که اینو اصلاح بکنید. دکتر مریدی، شما اگر قرار هست که برین و این اساسا نمیتونه یک چند دقیقه دیگه هم وایسین و تحمل بکنید، منو میتونید که من فقط سوالم از این نظر میخوام مطرح بکنم، قسمت اجرایی این کار. من داشتم صحبت میکردن پروفسور مسائلی صحبت میکردن، داشتم فکر میکردم که ما این نامه رو با اون متممی که اشاره کردین بتونیم به کسانی که در کشورهای مختلف هستن، در این کشورهایی که اسم برده شد مثل کانادا، فرانسه، بلژیک و استرالیا و غیره، آشناهایی رو داریم در هر کشوری آشنا داریم، و بتونیم که از اونا درخواست بکنیم به پارلمان و هر شود که حکومت‌های اونجا تماس بگیرن و این متن‌نامه رو به استحضارشون برسونن و بگن که یک عکس عملی رو برای این کار انجام بدن. حالا همونطور که عرض کردم، از شما میخواستم خواهش بکنم ببینم که آیا چگونه میشه این موضوع رو از طریق پارلمان کانادا و یا اینکه از طریق آقای ترودو یا حزب لیبرال این کار رو دنبال کرد. عرض کنم که جناب افشین جمعی نامه همونطور که اشاره شد به رؤسای دولت ها فرستاده شده، به نخست وزیران کشورهایی که سیستم حکومتی پارلمانی دارن و به رؤسای جمهوری کشورهایی که مثلا جمهوری هستن مثل فرانسه و امریکا، و به وزرای خارجه هم کپی شده این نامه. بنابراین در مرحله بعدی در واقع ما باید با دفاتر رؤسای جمهور یا دفاتر نخست وزیران این کشورها باید ارتباط برقرار بکنیم و سعی کنیم که به اصطلاح مطمئن بشیم که نامه روش بررسی بشه، اقدام بشه. این کار رو عملا در کانادا انجام دادیم و در کشورهای دیگه هم هموطنان قطعا این کار رو انجام خواهند داد. بله، بسیار خوب. دکتر مریدی، من با شما ادامه بدم این موضوع رو. اون متممی که راجبش صحبت میکنین یا اینکه موضوع دیگه‌ای که پروفسور مسائلی مطرح کردن که شما روش کار میکنین، آیا این موضوعی هست که بشه، چون موضوع تازه هست، بشه راجبش به زودی این کار رو انجام داد، یا اینکه یا فکر دیگه ای داشتین در خدمتتون؟ عرضم که ما این نامه که به اصطلاح ارسال شده به رؤسای 11 کشور، این نامه باید پیگیری بشه و یک جوابی به هر حال از اونها باید با دریافت بکنیم، ببینیم که نظرشون چی بوده، آیا سوالی دارن. اگر سوالی دارن خب جناب دکتر مسائلی همیشه آماده هستن که سوالا جواب بدن. به هر حال باید پیگیری بشه. پروفسور مسائلی، راجع به قدم بعدی که آقای دکتر مریدی راجعش صحبت کردن و نظر خود شما چی هست؟ آیا شما راجع به این موضوع پوزیتیو هستین که این به جایی خواهد رسید، یا اینکه پیشنهادی که شما ممکنه داشته باشین که ما به عنوان افراد اجرایی این کار که بتونیم کاری رو انجام بدیم، نظر شما هست که چگونه میتونیم ما این کار رو به پیشرفت ببریم؟ خیلی متشکر هستم. بله، من بسیار خوشبین هستم. ببینید، اساسا در اتیکس، اون اتیکسی که خاصی که ما دنبال میکنیم، میگی مهم نیستش که کاری شدنی باشد یا نباشد یا نتیجه چه باشد. ما فقط بر اساس یک انگیزش ناب برای انسانیت حرکت کنیم، یعنی وظیفه ما هست که کاری رو انجام بدیم. تا چند روزه به نتیجه برسد نمیدانیم، ولی من از نقطه نظر اجرایی هم خیلی خوشبین هستم. اینطوری که الان مدتی است که خدمت جناب دکتر مریدی آشنا شدم و خیلی خوشحال هستم از این بابت، میبینم که با مدیریت خاصی که ایشان دارن کار میتونه به نتیجه برسه، به این معنا که فرضاً در این مرحله دوم احتمالاً چند صد نفر بیشتر از ایرانیان برجسته یا شاخص خارج کشور این نامه رو امضا میکنن، نامه باز دوباره ارسال میشه به سران همان 11 کشور و کپی به وزرای خارجهشون. من فکر میکنم یه کار دیگری که شاید، البته نمیدانم، من بلد نیستم، شما بعد من راهنمایی کنید، همیشه انجام داد این است که یک مقداری ابعاد آموزشی موضوعات رو مثل کمی
بازترش کرد برای مردم عادی که عمق مطلب رو بدونن و در جنبش خودشون اونها رو مورد نظر قرار بدن. به عنوان مثال حالا اگه که من عرض میکنم مثلا اساس صلاحیت جان شمول، مردم بدانن منظور ما چیست. اگر میگوین که به فرض حقوق بین الملل عرفی پیشی میگیرد بر حقوق بین المعاهداتی، منظور چی هستش؟ و اگر بشد یک مقدار ابعاد آموزش رو بازتر کرد، بالاخره در یه حدی که امکان پذیر هست، به نظر من ادراک صحیح تری شکل میگیره برای مردم و حتی برای اونهایی که در رأس جنبش رهایی بخشی هستن، کسانی که MP حتی هستن در پارلمان ها، و اینها بهتر متوجه موضوع میشن و من فکر میکنم اینطوری شانس بیشتر میشد. خب البته لابیگری و تلاش هم با پارلمان ها خیلی مهم. بله پروفسور مسائلی، من فکر میکنم که این قسمت آخری که راجع به موضوع آموزشی فرمودین نیاز هست که با خود شما مشورت بشه که چگونه این کار انجام بشه. دکتر موریدی هم همینطور، و اینو اگر اجازه بدین در خارج از این برنامه با شما مشورت بکنیم که چه کار باید بکنیم. دکتر موریدی هم همینطور، و یا یک فرصت دیگه ای ما یک به قول معروف یک اون واژه ها رو کنار هم بذاریم، مفاهیمش رو در بیاریم و اینو بتونیم که گسترش بدیم. حالا چگونه گسترش بدیم اینو با خود شما مشورت خواهیم کرد و همینطور دکتر موریدی. دکتر موریدی میدونم که باید جلسه رو ترک بکنم، وقت ما هم در حقیقت به پایان رسیده برای نوبت بعدی که با مهمان دیگه داریم. دکتر موریدی قبل از که تشریف ببرین اگر مطلبی دارین بفهمین و بعد از اون میتونین تشریف ببرین. من همین پرسشم از پروفسور مسائلی خواهم پرسید که اگر مطلبی دارن بفهمن که قبل از که خداحافظی بکنن. بفهمین دکتر موریدی. عرض خاصی ندارم جناب افشین جم، از حضور شما و دوست ناظرین جناب پروفسور مسائلی خداحافظی میکنم و همینطور از بینندگان عزیز و به امید آزادی ایران و سربلندی همتنانمون. سپاسگزارم از اینکه وقت گذاشتین تشریف آوردین. پروفسور مسائلی همین پرسشم از شما دارم، اگر بخواین که مطالبی رو برای بینندگان ما بگین که من در این فرصت کوتاهی که داشتیم مطرح نکردم، و یا اینکه بخواین که مطالبی جدیدی رو مطرح بکنین که بینندگان ما بدونن، مخصوصا کسانی که در قسمت لا و عرشبت که مسائل حقوقی کار میکنن، اگر مطلبی دارین خواهش میکنم بفرمایید قبل از اینکه با شما خداحافظی بکنیم. خواهش میکنم. من هم عرض خاصی ندارم، تنها به ذهنم میرسه که نباید ناامید شد. این کارها کارهای سختی است، زمانبر هست، طولانی هست، میبایستی با دقت و با وسواس زیاد اونها رو دنبال کرد. من به عزیزان بیننده که این برنامه رو دنبال میکنم و من اولین بار هستش که افتخار دارم به خدمت شما و دیگر بینندگان عزیز باشم، این هستش که تا اون جایی که ممکن هست دوستان عزیز سعی کنن خودشون رو از اون سطحی بودن تحلیل های خبری نجات بدهن و سعی کنن به مسائل اساسی بپردازن. چیزهای خیلی مهمی هستش که میشه به سادگی دنبال کرد به گونه ای که افزایش عمق آگاهی های اصیل میتواند کمک شایانی داشته باشد به پیشرفت جنبش رهایی بخش. این عرض بنده هستش. خیلی متشکرم. اگر ما خواهش میکنم پروفسور مسائلی، اگر ممکنه این همین صحبت آخری که فرمودین اگر بخوایم باز بکنین برای بینندگانی که ممکنه که کاملا از موضوعی که شما مطرح میکنین از نظر اینکه تحلیل نکنن و به مسائل دیگه ای برسن، اگر ممکنه یک کمی اینو بازش بکنین مطلبی که الان فرمودین. خیلی ممنون هستم. خب به هر حال مثل خیلی زیاد راجع بهش صحبت کردم، ولی کوتاه اگه عرض بکنم، به عنوان مثال وقتی که ما به جنبش های مدنی نگاه میکنیم، من خاطرم هستش که یکی از پیشگامان جنبش مدنی یعنی جنبش های به صلاح مسالمت آمیز آقای جین شارپ هست. آقای جین شارپ الان جزو کلاسیک های این اندیشه هستش، ولی درسته. آقای جین شارپ با این حال نقطه نظراتش ارزشمنده، یا خانم اریکا شنووت در هاروارد بله. که الان در اونجا کار میکنه. مثلا من حتی ناگزیر بودم برم کارهای اینها رو چندین کتاب رو مطالعه بکنم و نکات رو از اون استخراج کردم، چندین مقاله نوشتم که به حق میتونه اینها به نوعی روشنگر باشد یا کمک بکند در مسیر. عرضم به این صورت هستش که
دوستان بیننده، کسانی که این برنامه رو دنبال میکنن، آگاهی های خودشون را در حوزه هایی که به نوع فعالیت اونها مربوط هست مثل افزایش بدن، فرضاً تاکتیک های مبارزه یا حتی پاره از موضوعات مهم مربوط به اندیش سیاسی. وقتی میگن مثلا خب ما آزادی میخواییم، منظورشون از آزادی چیست؟ وقتی میگن دموکراسی میخواییم، منظورشون از دموکراسی چیست؟ یا اگر که به رژیم مثلا پادشاهی پارلمانی فکر میکنن یا به جمهوری فکر میکنن، اینها مثلی دقیقا بعد مورد بازشناسی قرار بگیره. من یه جمله دیگه عرض بکنم برای اینکه تو ذهنم الان وارد شد. مثلا ما میبینیم که بحث های گسترده در خصوص سکولاریزم هست. وقتی که ما اینها رو دنبال میکردیم دیدم که دوستان شاید مثلا اعتنای کافی در قبال تفاوت‌های میان یک نظام سکولار و یک نظام لائیک ندارن. بنابراین بسیار بسیار مهم هست برای عزیزان فعال که این مفاهیم بنیادی رو مورد مطالعه خیلی جدی و دقیق قرار بدن. حالا اگر که فرمایشی هم باشه از طریق شما خودتون هر طور مصلحت میدونید تنظیم بفرمایید، وقت من میتونم در خدمت باشم که مثلا چه کارهایی میشد انجام داد. خلاصه بخوام بکنم، هم سی در خصوص بنیادهای اندیشه کار بشه. از آن فرق بین فریدم و لیبرتی چیه؟ فریدم چیه؟ لیبرتی ها چی هستن؟ بسیار بسیار تاثیرگذار هست در جنبش، در پیروزی جنبش. مفاهیم دموکراسی، هیومن رایتس و غیره باید باز بشه. در این حال از سوی دیگر ابعاد حقوقی بین الملل، ابعاد حقوقی سازمان های بین المللی هم میتونه خیلی کمک کننده و روشنگر بشه برای، بازم عرض میکنم، اونهایی که در سطح لیدرشیپ انجامش قرار میگیرن در کشور مختلف. اگر اونها آشنا بشن و بشن این حفره ها رو پر کرد به تعبیری، من فکر میکنم که تلاش اونها میتونه موثرتر به سمت نتیجه حرکت بکنه و باید هم حرکت بکنه. این وظیفه است برای هم. پروفسور مسائلی، بسیار سپاسگزارم از اینکه وقت گذاشتین، تشریف آوردین. من بسیار آموختم و مطمئنم که بینندگان ما هم از فرمایش شما آموزش گرفتن و خواستم که از شما خواهش بکنم که بار دیگر هم از شما دعوت بکنیم و وقت بذاریم و تشریف بیاریم و با هموطنان ما صحبت بکنیم. باز هم از شما سپاسگزارم. همراه با بینندگان این برنامه از شما خداحافظی میکنم تا دیدار بعدی. خیلی متشکر هستم، خیلی ممنون از اینکه بندرم برحال تو برنامه آوردی. من هم سپاسگزار شما و دکتر موریدی عزیز هستم. خیلی متشکر هستم.